چرا منو تنها گذاشتی مادر؟ چرا ترکم کردی؟ گناه من چی بود؟ بهم بگو، جواب بده. مگه من چی کارت کردم؟ یقمو ول کن ببینم. یقتو ول نمی‌کنم. چرا در حق من و بچه‌م ظلم می‌کنی؟ جواب منو بده. فائزه یقمو ول کن. من با اون ازدواج کردم، گناهی نکردم که سرم داد میزنی. مذهب به من اجازه میده که زن دوم اختیار بکنم. آره اجازه میده، اما اگه زن اولت راضی باشه. اصلا تو از من اجازه گرفتی؟ فائزه تو چقدر حرف میزنی، برو تو اتاقت، بعدا راجبش صحبت میکنیم. نمیذارم اون زن به این راحتی خونه منو بگیره. اون نمیتونه خونه منو بگیره. ولش کن، دستتو بکش. اون زن منه و تو هم باید مواظب رفتارت با اون باشی. این خونه فقط مال من و پسرمه. نمیذارم اون زن تو این خونه بمونه. شما تو این خونه حق یکسان داری. نوشینم همسر منه.